خیلی خوشحال هستیم استاد که در خدمتتان هستیم. یکی از آرزوهای ما بود که شما را از نزدیک ببینیم، با شعرتان آشنا هستیم. جانمایه شعرهای ما الهام گرفته از شعرهای شما و بزرگان و ما هرچی داریم از غنیمت بزرگان مثل شما هستیم. هر کجا مرز کشیدند شما پل بزنید، حرف تهران و سمرقند و سر پل بزنید. هر که از جنگ سخن گفت بخندید برو، حرف از پنجره رو به تحمل بزنید. نه بگویید به بت‌های سیاسی، نه نه، روی گور همه تفرقه ها گل بزنید. مشتی از خاک بخارا و گل از نیشابور با هم آرید و به مخروبه کابل بزنید. دختران قفس افتاده پامیر عزیز، گلی از باغ خراسان به دکاکل بزنید. جام از بلخ بیارید و شراب از شیراز، مستی هر دو جهان را به تغزل بزنید. هر کجا مرز ببخشید که تکرار آمد، فرض با این که کشیدن دو تا پل بزنید. آفرین. با این قافیه تنگنای، این قافیه خیلی خوب. خب باید فوراً جریمتون کرد، باید یک شعر دیگه بخونید. از بخارایم اصیلاً تاجیکستانیستم، شهروند مشهد و شیراز ایرانیستم. رستم و سهراب و فردوسی منم کاخ بلند، رودکیم جامیم اشعار خاقانیستم. مرز را بردار آقا آشنای سابقم، بوی جوی مولیانم صلح و پیمانیستم. مادر بومسلم و زاینده کاووس و کی، مخفیم فرزانم سیمین کاشانیستم. دردهایت دردهایم، رنجهایت رنجهام، سرختر از خون تو لعل بدخشانیستم. خانم تقسیم در جغرافیای فارسی است، کابلم کولاب و تهرانم خراسانیستم.